مسئله 520. تو این سوال از ما میخواد که دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنید و همچنین میگه که جایی که گشتاور خمشی اونجا 0 هست رو مشخص بکنید که از آ چقدر فاصله داره یا سمت چپ آ چه فاصله با آ داره. خب برای اینکه مقدار گشتاور خمشی و نیروی دیاگرام گشتاور خمشی و نیروی برشی رو ترسیم بکنیم، اول لازمه عکس‌العمل تکیهگاه آ رو مشخص بکنیم. خب یک نیروی 2/8 متر داریم، 2 کیلونیوتن متر در 8 متر که میشه 16 کیلونیوتن مقدار نیرویی که اینجا هست که توی فاصله 4 متری از اینجا و اینجا قرار داره. 6 و 2 میشه 8، نصفش میشه 4 تا. خب میتونیم بیایم و برای نقطه آ یه عکس‌العمل بگیریم. یه عکس‌العمل تکیهگاه میگیرم به این شکل، رو به پایین اف آ، و همینطور یه عکس‌العمل هم به صورت پاد ساعتگرد میگیرم به اسم ام آ یا ام. خب اگر بیایم و سیگما اف وای مساویه با 0 بنویسیم برای این تیر، 16 تا رو به پایین داریم نیرو، یه دونه 35 تا رو به بالا داریم به اضافه 35 و یه دونه اف آ رو به پایین داریم. پس میتونیم مقدار اف آ رو به راحتی حساب کنیم. مقدار اف آ میشه 19 تا به صورت رو به پایین، 19 کیلو نیوتن. این مقدار اف آ. و اگر بیایم گشتاور بگیریم، سیگما ام بگیریم، حول نقطه آ و مساوی 0 قرار بدیم با علامت پاد ساعتگرد منفی و ساعتگرد مثبت. خب از سمت چپ شروع کنیم. یه منهای 15 تا داریم به صورت پاد ساعتگرد، یه دونه نیروی 16 داریم که اون هم پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. 16 ضرب در فاصلش تا آ میشه 4 و 2 6، 16 ضرب در 6. یه دونه 35 تا داریم که گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه، پس به اضافه 35 ضرب در فاصلش تا نقطه آ میشه 4 متر. و یه منهای ام هم داریم که توی نقطه آ هست گشتاورش، اف آ هم که هست میشه منهای ام مساویه با 0. خب میشه مقدار ام رو اینجا به دست آورد. میشه منهای 15 منهای 16 ضرب در 6 به اضافه 35 ضرب در 4 میشه 29. پس ام با این علامت پاد ساعتگرد مقدارش 29 کیلونیوتن متر خواهد. خب بریم دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم کنیم. برای دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی من خطوط رو بکشم. از سمت چپ یه خط اینجا میکشیم، یه خط اینجا، یکی هم اینجا قرار میدیم، یه خط اینجا، یه خط به این شکل، یه خط هم اینجا قرار میدیم، یه خط هم که نقطه آ هست. خب از سمت چپ شروع میکنم به ترسیم دیاگرام نیروی برشی. خب در نقطه اول از سمت چپ که هیچ نیرویی نداریم، پس دیاگرام نیروی برشی ثابت میاد تا اول بار توزیع بار گسترده. بعد از اون بار گسترده تا این نقطه به اندازه 6 ضرب در 2 میشه 12 تا به صورت خطی میاد پایین. یعنی از این نقطه من لازمه که 12 تا خط بکشم، 12 تا بیام پایین، 12 تا بیایم پایین. تقریبا اینجا در نظر بگیرید این نقطه پس 12 هست مقدارش. به این نقطه که رسیدیم 35 کیلونیوتن بایستی بریم بالا. پس 35 کیلونیوتن میایم بالا و این نقطه رو مشخص میکنیم. تقریبا خب 35 تا بیایم بالا، 35 منهای 12 این نقطه میشه 23 و بعد ادامه بار گسترده رو با همون شیب بایستی بریم. یعنی 2 ضرب در 2 میشه 4 تا. من بایستی 4 تا از این با همون شیب بیام پایین. پس 4 تا این نقطه میاد. 23 منهای 4 میشه این نقطه
19 تا و بعدش دیگه همه چیز ثابته تا برسیم به نقطه آ و نقطه آ هم 19 تا بایستی بیایم پایین، چون عکس العمل آ رو 19 تا رو به پایین در نظر گرفته بودیم، 19 کیلونیوتن. خیلی خوب، این دیاگرام نیروی برشی. حالا میام مساحت زیر این دیاگرام رو حساب بکنیم، چون قراره گشتاور خمشی رو هم دیاگرامش رو رسم کنیم، نیاز به این مساحت هست. بیایم مساحت ها رو حساب بکنیم. یه مثلث داریم اینجا که قاعدش 12 هست، ارتفاعش هم 6. خب 12 ضرب در 6 میشه 72 تقسیم بر 2 مثلث هست میشه 36. پس این مساحت 36 تا هست. یه زوزنقه اینجا داریم که یکی از قاعده هاش 19 هست، یکیش 23، ارتفاعش رو هم داریم 2 متر. میتونیم مساحت زوزنقه رو حساب کنیم. مساحت زوزنقه میشه مجموع دو قاعده، یعنی 19 به اضافه 23 که میشه 42 ضرب در ارتفاعش که 2 متر هست تقسیم بر 2 میشه 42. پس این مساحت هم اینجا 42 هست. و قسمت بعدی هم یک مستطیل هست به ارتفاع 19 تا و عرض 2 متر که میشه 38. این هم 38. خیلی. حالا بریم سراغ دیاگرام گشتاور خمشی. برای دیاگرام گشتاور خمشی این خط رو من ترسیم بکنم. برای دیاگرام گشتاور خمشی از سمت چپ شروع میکنیم. یک 15 کیلونیوتن متر علامت با علامت منفی داریم، پس 15 کیلونیوتن بیایم پایین، یک مرتبه اینجا 15 تا خواهد بود با علامت منفی. بعد دیگه زیر سطح زیر نمودار هیچ چیزی نیست، صفره، پس 15 تا این گشتاور ثابت هست تا این نقطه برسیم. و بعد لازمه که با شیب درجه 2 به مقدار 36 تا بیایم پایین تر، چون سطح زیر نمودار رو بایستی اضافه بکنیم به دیاگرام گشتاور خمشی. پس من میام تا این نقطه که این نقطه میشه 36 به اضافه 15. 36 تا مساحت داریم، 15 تا از قبل داشتیم، پس این نقطه هست مقدارش 51. مقدارش 51 هست. خب 51. خب بعد از اون یه سطح مثبت 42 تایی لازمه که بهش اضافه بشه، منتهاش اون هم شیبدار هست. پس 42 تا از 51 کم بکنیم، 51 منفی هست، اینجا منهای 51، اینجا منهای 15. 42 تا بهش اضافه بکنیم، پس میاد توی یه همچین نقطه‌ای قرار میگیره و این نقطه میشه 51 منهای 42 میشه منهای 9. پس اینجا منهای 9 خواهد بود و بعد از اون 38 تا دیگه بایستی بهش اضافه بکنیم. 38 تا اگر اضافه بکنیم میرسیم به یه همچین نقطه. اینجا دیگه خط بایستی اضافه بشه، به خاطر اینکه ما دیاگرام نیروی برشیمون به صورت افقی هست، اینجا درجه 1 خواهد بود. 38 تا بهش اضافه بکنیم میاد توی یه همچین نقطه. 38 و 9 رو اگر اختلافش رو حساب بکنیم میشه 29 تا. پس اینجا هم مقدار 29 خواهد بود که همون گشتاور ما هست و به صورت پاس ساعتگرد میاد پایین. این همیشه دیاگرام گشتاور خمشی. حالا صورت سوال از ما خواسته نقطه ای رو که توی اون نقطه گشتاور 0 هست به دست بیارید، یعنی این نقطه رو میخواد ما پیداش بکنیم. خب برای اینکه این نقطه رو پیدا کنیم و فاصلش رو تا نقطه آ هم میخواد، این نقطه X رو لازم داره. خب ما دو تا مثلث اینجا داریم، یه مثلث اینجا، یه مثلث این طرف. میتونیم بین دو تا مثلث تالس بنویسیم. برای مثلث سمت راست مینویسم نسبت 29 به X، 29 به X. برای مثلث سمت چپ برابر با نسبت 9 به 2 منهای x، یعنی این تیکه میشه 2 منهای x، 2 منهای x. خب میتونیم طرفین وسطین بکنیم. 29 ضرب در 2 میشود 58، میشه 58 منهای 29x برابر با 9x. میتونیم 29 رو ببریم سمت دیگه، 58 برابر با 9 به اضافه با 29 که میشه 38x و به این ترتیب x رو میتونیم به دست بیاریم. x میشه 58 تقسیم بر 38 میشه 1.52 متر، فاصله نقطه‌ای که گشتاور توی اون نقطه 0 هست.